سلام دوستان، خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه. امروز میخوام 10 تا از بهترین رنگای جردن 4 رو بهتون معرفی کنم. اول که بگم بازم این 10 تا رنگ از نظر منه و ممکنه که نظر هر کسی فرق بکنه. خب از شماره 10 شروع میکنیم. مدل وایت سمنت، جردن 4 وایت سمنت. این رنگ خیلی رنگ پرطرفداریه به خاطر ترکیب رنگی سفیدش و اون نقطه نقطه های مشکیش که زیر کتونی میتونید مشاهده کنید. رنگ بعدی رنگ فایر رده. رنگ فایر رد یه رنگ ترکیب سفید و قرمزه که این هم به خاطر ست جذابی که میشه باهاش زد رنگ پرطرفداریه. میتونید با یه تیشرت قرمز یا سفید راحت ستش کنید، با هر شلواری هم میاد. خب رنگ بعدی رنگ کول گریه. این رنگ اصلیش همونجور که اسمش معلومه گریه، رنگ خاکستریه. این رنگ هم جزو رنگای پرطرفدار جردن 4. راجع به این رنگ نظرتون چیه؟ رنگ بعدی رنگ اونیونه. رنگ اونیون در اصل یه کلابریشنه با جردن 4 که این رنگ هم در اصل فکر میکنم 2 تا رنگ اصل داشته باشه. اونی که مد نظر منه این بالا براتون عکسشو گذاشتم. بریم سراغ رنگ بعدی، رنگ بلک سمنت هست. اولی اگه دقت میکردیم وایت سمنت بود، این بلک سمنت هست. بلک سمنت بیس رنگیش مشکیه، خیلی راحت تر میتونین با همه چی ستش کنین و جزو رنگای خیلی پرطرفدار جردن 4. خب رسیدیم به تراویس اسکات. همه کلابریشناش خفنه، همونجور که تو جردن 1 هم گفتیم کلابریشنش با جردن 1 هم خیلی قویه. عکساشو باز گذاشتم، میتونید تو اون ویدیو ببینید. این رنگش هم خیلی جذابه به خاطر ترکیب رنگی آبی که داره. این جردن 4 رو به یکی از خاص‌ترین جردن 4 رو تبدیل کرده. بریم سراغ یونیورسیتی بلو. همونجور که اگر تو ویدیو قبلی هم دیده باشین بهش اشاره کرده بودم. یونیورسیتی بلو یه رنگ خاصی از جردن هاست که جردن 1 هم داره، جردن 4 هم داره. این رنگ برای من به شخص خیلی رنگ جذابیه. اینم با شلوار جین، با تیشرت سفید، آبی، مشکی، با همه چیز راحت ست میشه. رنگ بعدی داخل ایران و خارج از کشور خیلی رنگ پرفروشیه. رنگ بلک کت، جردن 4 بلک کت. همونجور که از اسمش معلومه مثل گربه سیاه کاملا مشکیه. این مدل از جردن 4 شاید خیلی تو خیابون هم دیده باشین، همه جا دیده باشین. به خاطر این هم هست که خیلی راحت میتونین با همه چی بپوشینش. فقط هر تیپی که بزنین خب مشکی بهش میاد، مشکی جزو رنگ‌های اصلیه و این کفش هم کاملا مشکی. رنگ بعدی که میریم سراغش جردن 4 آف وایته. این رنگ زمانی که اومد خیلی ترکوند، خیلی مدل پرفروشی بود و الان فکر میکنم قیمت بالای $1000 داشته باشه. قیمتش هم همین بالا براتون میذارم. خیلی رنگ خاکی داره و اینکه این هم باز میتونی ست کنی ولی به راحتی بلک کت نیستش به خاطر اینکه رنگ حالت کرم یا خاکی داره. با شلوار کارگو میتونین راحت ستش کنین و یه تیپ خفن باش بزنین. رنگ بعدی جردن 4 کازه. این مدل خیلی داخل ایران هم پرطرفدار بود، خیلی این مدل رو زیاد دیده بودم. جردن 4 کاز یه ویژگی جالبی که داره، زیرش حالت glow in the dark داره و داخل روز نور رو جذب میکنه و شب یا تاریکی نور رو از خودش پخش میکنه، یه حالت نور سبزی داره. همونجور که دقت کنین روش از لوگوی کاز استفاده شده، اون ایکسا مربوط به کاز هستش.
و اینم رنگ خب خیلی گرونیه، داخل همه دنیا جزو کارهای کلکسیونیه و منم رتبه 1 رو بهش میدم. یه جردن 4 دیگه هم خودم براتون آوردم، شاید تو ویدیو قبلی دیده باشین، اسمش سینگل دیه. این مدل جزو کارهای خیلی کلکسیونی جردن 4 هست. یه ویژگی خیلی خاصی هم داره که باید توی ویدیو خودش برین و ببینین. جردن 4 سینگل دی سرچ کنین میاره براتون. کانال ما رو سابسکرایب داشته باشین. هر کامنتی که داشته باشین، نظری، پیشنهادی، انتقادی تو کامنت برام بنویسین. ممنونم که این ویدیو تماشا کردید.